اومدم توی محله 5 داک سیدنی یه پنینی شاپ خیلی معروف که این روزا واقعا ترند شده و ساندویچاش میگن خیلی خوشمزه است. بریم داخل ببینیم چه خبره. خب کاری که میخوام بکنم اینه که یه دونه ساندویچ رو به سلیقه خود فروشنده که محبوب ترین ساندویچ اینجاست میخوام بگیرم. بعد از اینکه باشون صحبت کردم متوجه شدم که اینجا یه بیزنس خانوادگیه و چندین ساله داره کار میکنه و رفتارشون با مشتری‌ها فوق‌العاده است. یعنی یه جوری باز برخورد میکنن که احساس میکنی خونه خودت. Thank you. حالا دیگه بریم امتحان کنیم ببینیم چجوریه. ببین ساندویچو وسط نیست کرده برام. من چون سالامی دوست نداشتم فقط گفتم مرتدلا برام بذاره با سس پستو و توشم که گوجه خشک شده، زیتون و سبزی راکت و بادمجون. یه چیزی که اینجا خیلی خوشم آمد اینه که خیلی حالت قدیمیشو حفظ کرده. وقتی ساندویچ‌ها رو توی این سبدای پلاستیکی میذاره ولی کاغذی میپیچه. من این خیلی دوست داشتم. خب حالا من دارم فکر میکنم که یه سری وسایل از همینجا بخرم، یه پنیری خودم توی خونه درست کنم، ببینم اون چیزی که خودم به سلیقه خودم درست میکنم چطوری در میاد. برای درست کردن این پنینی یه سری وسایل ندارم، بعد از سوپرمارکت بگیرم مثل گوجه خشک و پنیر و زیتون. برای درست کردن پنینی ساندویچ پرس لازمه که من ندارم، اونم باید حتما بگیرم. تارگت هم مثل کیمارت جزء فروشگاه زنجیره‌ایه که هر چی که فکر کنی توش پیدا میشه، از لباس و بدلیجات و کفش و کیف تا وسایل خونه و قیمتاشون هم واقعا متعادل. تعداد شعبه های تارگت به اندازه کیمارت نیست ولی خب کیفیتاش به نظرم خیلی بهتر از کیمارته. اومدم از اینجا ساندویچ پرس بگیرم. دقیقاً اون چیزیه که میخوام، همینو برمیدارم. ترجیح میدم سس پستو ساندویچ رو خودم درست بکنم. یه سری از مواد لازم برای این ساندویچ رو از خود مغازه پنینی خرید کردم. یه سری رم از سوپرمارکت پانتا. یه حب سیر، یه مش پسته، یه کمی ریحون، روغن زیتون اضافه میکنم، پنیر پارمزان، فلفل سیاه. سس پستومون آماده شد و نون پنیرم که من از همون پنینی شاپ گرفتم. فقط مونده که همه اون چیزایی که خریدم رو روی هم دیگه بذارم توی ساندویچ میکر. خب برای قسمت پنیری و کشدار این ساندویچ من 2 تا پنیر در نظر گرفتم. یه دونه موزارلا تازه و یه دونه هم یالزبرگ چیز که شبیه سوئیس چیزه و از در واقع شیر گاو درست شده. این نون ساندویچیمون 2 تا قسمت داره. به یه قسمت از نون من میخوام پستو بزنم. من گفتم برام نازک بریده. حالا من راکتا رو اضافه میکنم، بعدش یازبک چیز اضافه میکنم، گوجه خشک، زیتون،
خب این پنیر موتزارلامون هست که تازه است. دوباره روش از این راکت ها اضافه میکنم. من دوست دارم دوباره روش یه ذره پنیر رنده کنم و همینطور یه مقدار دیگه گوجه. یه دونه دیگه هم پنیر یازبرگ میذارم روش. اینم از قسمت دوم نون میره که بره زیر ساندویچ پرس. خب اینو گذاشتم از قبل داغ شده، بره واسه توست. خب 5-6 دقیقه گذاشتم توی این موند. الان دیگه فکر کنم آماده است. قشنگ توست شده. اومدم که اینو امتحان کنم ببینم که مزهش چجوریه. چقدر خوشمزه شده. اینی که من درست کردم یه ذره قروفرش بیشتره دیگه، هم پنیرش بیشتر بود، همین که موادی که توش استفاده کردم بیشتر تاپ اپ کرده بودم. البته تو پنیر شاپ هم میتونی بهش بگی که هر چقدر دوست داری بذاری.